سلام، صبحتون بخیر. ساعت 6:33 به وقت انگلیسه و یه سیگنال براتون فرستادم تقریبا یه ساعت پیش و نشد مثل همیشه با میکروفون و سیستم و اینجور داستانا ضبط کنم ویدیو رو براتون. یه تیکی با گوشی ضبط کردم و توضیح دادم که چه اتفاقی افتاده که توی ادامه کلیپ میبینید. خیلی سرم شلوغه، خونه نیستم که اصلا بتونم ویدیو ضبط کنم، ولی معامله رو باید براتون ست می‌کردیم، یعنی سیگنالش رو دادیم. و استراتژی F25 جوریه که زیاد دستکاری ما نداریم، یعنی نقطه ورود و تارگت و استاپ همه چیز مشخصه. و ویدیو قبلش رو گرفتم، حالا پارت بعدی اینکه کجا باشه بازار، چه اتفاقی افتاده باشه نمیدونم، ولی به محض اینکه شرایط ضبط ویدیو و داستانا رو داشته باشم براتون ضبط میکنم ادامه رو و میگم که داستان از چه قرار بوده. ولی این معامله‌ایه که ریوارد 2 رو می‌خوایم، تو کف مهمی هستیم و نمیخوایم هم زیاد ریسک کنیم، یعنی میخوایم سریع خارج بشیم. بچه‌ای که کانال تلگرام دارن میدونن دیگه روش سیگنال دی چجوریه و اطلاعات چجوری به دستتون میرسه. یه چارت بی ام بی هستیم و این سقف من مد نظرم بوده که از اینجا فیبو رو ترسیم کردم. نقطه ورودمون خط نیمه فیبو افتاده اینجا که هم پوشانی با A25 داره. طبق استراتژی F25 چارت بی ام بی هم که داریم میبینین و ساعت 9:53 به وقت ایران، 9:53 صبح. ببینیم این معامله چی میشه. با نقطه ورود یکم فاصله داره، من باید برم تمرین، خونه نیستم، به خاطر همین این ویدیو داره اینجوری ضبط میشه، خیلی با عجله بدون میکروفون، ولی مشخصه دیگه. از اینجا فیبو رو انداختیم، نقطه ورود همپوشانی با ام ای، نقطه خروجمون هم روی ریوارد 2 چون که یک کف بسیار مهمه، میخوایم سریعا خارج بشیم. این حرکت رو بتونیم بگیریم برای ما کافیه. تاریخ 12/3/2025 ساعت هم 6:11 عصر به وقت ایرانه و 2 روز پیش همونجور که داخل کانال میبینید تاریخ 10 مارچ من براتون سیگنال شورت بی ام بی رو فرستادم با جزئیات کامل. بازارم توی همچین شرایطی بود که داخل تصویر دارید میبینید و همچنان معامله ما فعال نشده، ولی نکته داره، نکته مهمی که الان باید بهتون بگم چه اتفاقی افتاده و چه چیزی در انتظار ماست. بریم روی چارت بهتون توضیحات رو بدم و بگم که چه اتفاقی داره میفته. اول از همه همونجور که داخل تصویر میبینید بازار اومد به سمت تارگت، یعنی تارگتمون هم رد کرد و الان داره اصلاح میده، به سمت نقطه ورودمون میاد و به مووینگ اوریج 4 ساعته که داخل این معامله برای ما مهم بود و 4 ساعته روی نقطه ورودمون بود، ولی اومده پایینتر واکنش داده، رسیده بهش واکنش داده، اینجوری شادو انداخته و الان هم روی ریوارد 1 ما، تارگت 1 ما داره بازی میکنه. معلوم نیست چه اتفاقی بیفته. من تو معاملات قبلی اگر یادتون باشه داخل یوتیوب هم براتون گذاشتم یه معامله دیگه قرار بود اگر اومد به سمت تارگت سناریو کنسل بشه، اما اینجا چرا کنسل نشده؟ چرا ما معاملمون رو نگه داشتیم؟ اینجا یه تفاوتی وجود داره. دلیل این اتفاق اینه که داخل گذشته بازار اینجا رو که نگاه میکنیم، این کف رو نگاه میکنیم، اینجا رو نگاه میکنیم، درست محدوده مهمیه، جاییه که نقدینگی هست و میتونه از اینجا بازار برگرده، یعنی از اینجا احتمالی که تغییر روند داشته باشیم بره بالا و تا این خط قرمز رنگی که دارین میبینین تا اینجا رو بره بالا خیلی زیاده، احتمالش خیلی زیاده. اما ما تا زمانی که اینجا رو دقت کنید داره سقفای پایین تر میزنه، این خط قرمز رو ببینید، تا زمانی که این کانال رو داریم، این روند رو داریم، این شکسته نشده، ما میتونیم این معامله شورتمون رو داشته باشیم و نقطه خروج خیلی سیفی هم داریم، یعنی میتونه آخرین حرکت رو به بالایی باشه که به ما موقعیت شورت بده و ما میتونیم این ریسک رو داشته باشیم با توجه به اینکه هنوز مووینگ اوریجمون رو به بالا پرقدرت شکسته نشده و این خط روند رو داریم، این موج نزولی رو فعلا داریم، سقف‌های کوتاه‌تر رو داریم، میتونیم ریسک کنیم. پس تا اینجا متوجه شدین که این خط قرمزی که اینجا کشیدم، خط روندی که کشیدم مهمه، مووینگ اوریج ما هم مهمه که داره واکنش میده و میدونیم که الان اینجا این کندل قوی رو اینجا داریم، کندل دوجی داریم و اینجا میتونه تأییدی برای تغییر روند باشه. اما دو تا نکته هست. یک، اینجا با توجه به کف مهمی که هست
نیاز داره که یکم اینجا بازی کنه، اینجا یکم بازی کنه، یک بیسی درست کنه، یک محدوده رو درست کنه و بعد به سمت بالا بره. اگرم قراره حرکت پرقدرت باشه به سمت بالا بره، خب باید بیاد این محدوده که استاپ ماست اینجا رو باید قشنگ پاکسازی کنه، یعنی بیاد قشنگ رد کنه بره. فعلا اتفاق نیفتاده و ما نمیتونیم بگیم چون ممکنه این اتفاق بیفته معاملمون رو کنسل کنیم. نه، استراتژی F25 اینجا به خوبی شکل گرفته، موقعیت داریم، نقطه خروج همه چیز تمیز و فقط باید صبر کنیم تا این معامله ببینیم چه اتفاقی براش میفته. اگر استاپ خورد که اون اتفاق افتاده، ولی هنوز هیچی معلوم نیست و ما این سناریو و این معامله برامون هنوز اعتبار داره. با توجه به اینکه الان یک برخورد مووینگ اوریج رو داشتیم و مووینگ اوریجمون هم اومده به سمت پایین، MA25 مون اومده پایین، اگر از اینجا به سمت بالا نره و به سمت پایین بیاد، این محدوده آبی رنگ بخواد بیاد اینجا بازی کنه، احتمال اینکه معامله رو کنسل کنیم خیلی زیاده. چون دیگه مووینگ اوریج اگر خیلی بیاد پایین و فاصله بگیره از نقطه ورودمون دیگه منطقی نیست برامون، باید با یه ستاپ دیگه، یه موقعیت دیگه معامله کنیم. پس الان اینجا خیلی مهمه که این حرکتی که داره رو به بالا میره، به سمت بالا میره، یه حرکت داشته باشه، این خط روند رو تست کنه، نقطه ورود ما رو فعال کنه، نقطه زنی کنه و بیاد به سمت پایین. در غیر این صورت اگر بخواد از اینجا به سمت پایین بیاد، به احتمال 90%، 95% این معامله کنسل میشه و معامله نمیکنه. همراه من باشید، پارت بعدی دیگه بریم و بیایم زمانی که نتیجه معامله مشخص شده، استاپ شده باشه، ریسک فری بشه، تارگت بزنیم، هر اتفاقی بیفته تو پارت بعدی میبینید و خیلی خیلی معامله جذابیه واسه من، به خاطر همین رفتارهایی که داره، چون دوست دارم این نکات رو ببینید و با استراتژی F25 بیشتر آشنا بشید. اینا نکات ریزیه که تو لایو مارکت و معاملاتمون مشخص میشه و شما بعد از اینکه آموزش استراتژی F25 رو داخل چنل دوره X3 دیدین، چون داخل دوره X3 گذاشتم، بعد از اینکه اون آموزشا رو دیدین باید ببینین لایف تریدا رو و سیگنالا رو ببینید تا تسلطتون روی این معاملات بره بالاتر، تسلطتون روی استراتژی F25 بره بالاتر و بتونید بهترین نتیجه رو بگیرید و مثل خودم، حتی بهتر از من، بتونید از استراتژی F25 استفاده کنید و معاملات خیلی خوبی رو تجربه کنید. 15/3/2025 ساعتم 9:19 به وقت ایرانه و تکلیف معاملمون مشخص شد. همونجور که داخل کانالم دارید میبینید، آخرین گزارشی که شده استاپ تاچ شد و استاپ معاملمون خورد. تقریبا 5 روز این معامله طول کشید و تاریخ 13 یعنی 2 روز پیش بود که معامله فعال شد. تا نزدیکای استاپمون هم رفت، برگشت، رفت تو سود که اینجا دارید یه سود خیلی کوچولو بود، چیز مهمی نبود که بگیم مثلا تو سود ببندیم یا اتفاق خاصی افتاد. من اینجا اینو گذاشتم که بهتون بگم که هر سیگنالی که میفرستم خودم هم اون سیگنال رو دارم معامله میکنم، وارد شدم و میدونید دیگه من معامله‌ای که میفرستم خودم هم دارم اونو ترید میکنم و امروز معاملمون تاچ شد، ساعت 8:51 استاپ تاچ شد و بریم رو چارت بهتون بگم چه اتفاقی افتاد. همونجور که داخل تصویر میبینید اینجا با این کندل استاپ ما تاچ شده، مووینگ اوریجمون اینجاست و بهتون گفتم که مووینگ اوریج برای ما خیلی مهمه، چون داخل استراتژی F25 قسمت مهمی از استراتژی MA25 بود و بهتون گفتم MA شکسته بشه احتمال استاپ خوردن بسیار زیاده. خب اینجا چه اتفاقی افتاد؟ دقیقاً این شادو رو ببینید. الان تایم فریم 4 ساعته هستیم. اومد تا نزدیکای استاپ و برگشت، استاپمون تاچ نشد. توی بعضی از صرافی‌ها ممکنه استاپ تاچ شده باشه، ولی من داخل 2 صرافی چک کردم و استاپمون نخورده بود و همونجور که چارت بایننس اینجا برای ما مرجعه، اگر معامله قبلی رو که داخل یوتیوب براتون آپلود کردم دیده باشین، یک سود رو از دست دادیم و با همین فاصله سود رو نگرفتیم، اینجا با همین قدر فاصله استاپ نخوردیم و برگشت اومد تا تقریبا نصف ریوارد یکمون داخل سود بود
ولی ما نبستیم. دلیل این که معامله رو من اینجا داخل سود نبستم چون این شادویی که میبینید خیلی خوب برگشت، اما اینجا جایی نبود که بخواد بازار بمونه، گیر کنه. این گیر کردن اصلا خوب نیست و یک بیس درست میکنه، یک محدوده درست میکنه و وقتی که مووینگ اوریج رو رد کرده باید خیلی خیلی سریع واکنش بده، نباید طول بکشه اون محدوده رو، نباید مدت زمان طولانی بمونه. اینایی که دارم بهتون میگم در خصوص استراتژی F25 دارم میگم، بقیه چیزا رو سبکا و استراتژی ها رو کار ندارم. چیزی که خودم دارم کار میکنم و بهتون میگم رو دقت داشته باشید، اینا رو برای استراتژی F25 در نظر داشته باشید. باید سریعا برنگشت و ریسک استاپ رو برد بالا. ولی من چرا سر به سر نبستم، چرا داخل سود نبستم و استاپ خوردم؟ دلیلش داخل این معامله اینه که بازار کاملا بلا تکلیفیه. یعنی چارت BTC و بقیه آلت کوین ها رو نگاه میکنید، بازار جهت مشخصی نداره و ما از قبل ریسک این معامله و استاپ خوردنش رو پذیرفتیم. پس وقتی تا اینجای معامله خوب پیش رفته، شادو رو دیدیم، نقطه ورودمون داره کار خودش رو خوب انجام میده، دیگه باید پاش بمونیم، به استراتژی اعتماد کنیم، استراتژی که بارها تست شده، کیفیتش نشون داده و استاپ هم قرار باشه بخوریم، استاپ استاندارد میخوریم و همین اتفاق هم افتاده. میبینید چه استاپ، یعنی پرقدرت اومده نقطه ورود ما رو رد کرده و به سمت استاپمون رفته، استاپ الکی نخوردیم و دیگه این الان بخواد بریزه هر اتفاقی بیفته، دیگه اون سناریو و اون ستاپی که داشتیم از دست رفته و نمیتونیم استاپ رو بزرگ کنیم. دیدیم میان استاپ رو دستکاری میکنن، نمیتونیم استاپ رو بزرگ کنیم، نه داستان دیگه، چون طبق استراتژی نیست و ما طبق استراتژی این استاپ رو گذاشتیم و این استاپ هم تاچ شد. تمام، باید بریم سراغ موقعیت بعدی. دیدین دیگه داخل فضای مجازی خیلی پیش میاد که آقا خبر اومد ما استاپ خوردیم، فلان شد، بدشانسی بردیم، این کندل بود، صرافی بود، فلان بود، ولی ما این داستانا رو نداریم، ما واقعا استاپ خوردیم. مثل مرد وای میسی میگه استاپ خوردم. وقتی که ستاپت مشخصه، وقتی که میدونی داری چی کار میکنی، استاپ جزئی از بازاره، جزئی از این حرف است و از قبل اینو میدونیم. کسی بگه استاپ نمیخورم یا مثلا داستان دارم وین ریت 100، اونا دیگه میدونید از کجا دارن میان و دنبال چه چیزی هستن. ما میدونیم چرا استاپ خوردیم و هیچ صحبت دیگه نمیمونه، نه توجیه، نه میتونید بهش ایراد بگیرید، چون استاپ استاندارد خوردید. باید آماده بشید برای معامله بعدی. این معامله تموم شد. برای اینکه در لایو ترین حالت ممکن همراه من باشید، حتما کانال تلگرام رو داشته باشید، رایگانه، داخل دیسکریپشن لینکش رو گذاشتم میدونید و از سیگنال ها برای آموزش استراتژی F25 استفاده کنید که در لایو ترین حالت ممکن همراه من باشید و دوست داشتید میتونید اون معامله رو واقعا بگیرید و پول بذارید ترید کنید، اختیار دست خودتونه. هدف من آموزشه و ببینید من چجوری دارم ترید میکنم. بعضی دوستان پشت دست من ترید کنم، بعضی دوستان صرفا بدون استراتژی F25 چجوری کار میکنه و من نحوه معامله کردنم به چه صورته. ولی داخل این لایوها، داخل این سیگنال ها، نکات طلایی و اون فوت کوزه‌گری رو دارید میبینید. اینا چیزایی که تو لایو بازار متوجه میشید. و استراتژی F25 داخل دوره X3 که پلیلیستش مشخصه داخل یوتیوب، میتونید برید ببینید آموزش کاملش رو و بعد همراه من باشید این لایو تریدا و سیگنال ها رو ببینید تا جزئیات و نکاتش رو متوجه بشید، تا بتونید به اون تسلطه برسید و با استراتژی F25 بتونید راحت ارتباط برقرار کنید و بعد از تمرین و تکرار تجربتون رفت بالاتر، میتونید نتیجه خوبی از این استراتژی بگیرید. حواستون به پیج اینستاگرام و استوریا هم باشه، پیجمون حمایت کنید، کانال یوتیوب هم که حتما سابسکرایب کنید. تا سیگنال بعدی، معامله بعدی، بدرود.